نگفتم بدون اجازه من به مواد خوراکی دست نزنید؟ مگه دستم به اون کوک و هم دستش جیمی نرسه؟ اگه جون تو دوست داری از جا تکون نخور. نمیخوره. ماشاءالله انقدر هرس نخور میافتی رو دستمون. بلم کن. وایس دارم حسابشونو برسم. اصلا نمیدونم کی به کی جینو ببریم از اینجا. آروم باش. بیا بریم بیرون صحبت کنیم. بیا کردن ولشون کن دیگه. خب راحت باش، خطر رد شده. سلام بینندگان عزیز، من جیمینم. منم کوکم. امروز اینجاییم که براتون آشپزی کنیم، پس آماده باشید. بزن بریم. من یه جستجو میکنم ببینم برای اینکه دستپخت بهتری داشته باشیم باید چه کارایی انجام بدیم. تو هم گوش بده باشه. این ماسکی که از کمد جین کش رفتم خیلی رو مخه. وقتی حرف میزنم بخار میکنه، اب تشکیل میده، پس درش میارم. طبق تحقیقاتی که من انجام دادم این کار باید با به فخر عشق و علاقه کامل انجام بشه. یعنی هرچی که به فخر علاقه بیشتری به کار داشته باشی به فخر اون غذا خوشمزه تر میشه. فهمیدی چی گفتم ها؟ اینو به فخر دادم. خب در این مرحله پیشبند رو با یه حرکت ساده میبندیم. این کدوم وریه؟ چرا چپکیه؟ بده من درستش کنم. کمک تو رو نمیخوام، خودم بلدم، بچه که نیستم. اینجوریه؟ جیمین کمک. شبیه دکولته است. دامن؟ نه. بذار ببینم. نه. جیمین کمک. جیمین کمک. خودم درستش کردم. دیدی اصلا کمک تو رو نخواستم. آره دیدم چقدر کمک نخواستی. و در این مرحله با یه حرکت ساده دستکش رو دست میکنم. بفرما. خشم جیمین. ای خدا گوگلی. بهت نمیاد خشمگین باشی یا؟ البته یکم جذاب شدی. خب دکولتم یعنی پیشبندم تموم شد. الان برای توی 100 ثانیه دستکشو میپوشم. چرا کوچیکه؟ میگم این دستکشا رو از رو دست تو ساختن؟ آره فکر کنم. جیمین چه حسی داری دستت انقدر کوچیلوه ها؟ جیمین چه حسی داری که دستت انقدر کوچیلوه؟ جیمین چه حسی داری؟ آهای برو تو حس و جدی شو. برو بریم. هیجان دارم. این موضوع خیلی مهمه. خیلی خوب. موضوع مرگ و زندگیه. خدمت شما. میخوام من بریزم؟ نه خودم میریزم. پس چرا نمیاد؟ زور بزن، فشار بده. 6 چطور فشار بدم؟ نکنه نامردیه. این سرپوشش رو بر نداشتی. هرچی حس داشتم پروندی. 2 ساعت حس گرفته بودم. میگم خبری از جین نیست، نکنه داره نقشه قتلمون رو میکشه ها؟ نگران نباش، با همین چاقو خفش میکنم. اون کفگیر رو بده. با چاقو خفش میکنی، پس منم روی این گاز غرقش میکنم. اینا رو از یخچال جین کش رفتم. خب بده بخوریم. بخوریم؟ آره نکنه میترسی از جین. نه بابا ترس چی؟ پس بده دیگه. ولی اگه جین یه دفعه بیاد. خب میدونی چیه، ولش کن، یه چیز دیگه بخور. 2 ساعت دنبال مایتابه میگشتم، بعد فهمیدم دستم بود. خیلی حس بدی بود. خب حواس پرتی، من هیچ وقت اونجوری نمیشم. ببینم خیار کجاست؟ خیار کو؟ جیمین خیار کو؟ کوک جرأت یا حقیقت؟ جرأت یا حقیقت؟ حقیقت. برای چی؟ رمز کارت چنده ها؟ برو کنار. من قبلا کلی برات غذا خریدم، پولشونو میخوام. برو اون ور رندت میکنم. جرأت هستن. جرأت داری رمز کارتتو بگو. با همه پولم شیرموز و شیرکاکائو خریدم، دیگه پول ندارم. من جذابترین ورد واید هنسام دنیام. اون وقت تو میگی که تو از من جذابتری؟ معلومه که من جذابترم. واضحه. یه نگاه به صورت من بنداز.
صورت جذابم که قابل دیدن است، چه حاجت به بیان است. ببین من اصلا لقب جذاب ترین مرد دنیا رو دارم. چی داری میگی برای خودت؟ نیازی نیست تلاش کنم که ثابت کنم. که دیگه من جذاب‌ترم. از این فکر کردی که تو معلومه جذاب‌تری که من جذاب‌ترم. نه خیرم. بله اصلا که من جذاب‌ترم. همه اینو میدونن. یونتان قبول نگاه داره که کن من به این جذاب‌ترم. شونه های پهن، به این نگاه من نافذم. اصلا پسر خوبیم و بی‌نقصم. هیچ کس به جذاب بالاخره غذامون آماده شد. آروم بخور. خفه میشی الان. آی خشکه. مزهش چطوره ها؟ جمین خشکه. خیلی خوب، وایسا الان برات نوشیدنی میارم. خفه شدم. چی میخوری؟ نوشابه بیار. آی به جور رفت پایین. شیرمازم بیار.